هزار خار اهرمن چهرگان، ز دانایی و شرم بی بهرگان، نه گنج و نه تخت و نه نام و نژاد، همی داد خواهند گیتی به باد. از این زاغ ساران بی آب و رنگ، نه هوش و نه دانش نه نام و نه ننگ، شود خار هر کس که بود ارجمند، فرو مایه را بخت گردد بلند. پراکنده گردد بدی در جهان، گزند آشکارا و خوبی نهان. چنین گفت موبد که مردن به نام، به از زنده دشمن به دوشاد کام. به جایی که کاری چنین افتاد، خرد باید و دانش و دین و داد. به جایی که پرخاش جوید پلنگ، سگ کارزاری نیاید به جنگ. ز آواز ما کوه ویران شود، هژبر دلاور گریزان شود. هر آن دیو کاید زمانش فراز، زبانش به گفتار گردد دراز. اگر هفت کشور به شاهی تو راست، چرا رنج و مهنت همه بهر ماست؟ جهان سر به سر حکمت و عبرت است، چرا بهره ما همه غفلت است؟ سپه رمز خیشان افراسیاب، یکی نامور بود با جاه و آب. ابا پور گودرز رزمازمود، که چون او به لشکر سواری نبود. برفتند هر دو به جای نبرد، برآمد ز آورد یه تیره گرد. به شمشیر هر دو برآویختند، همی زاهن آید روحام پرخاشخر. یکی نیزه انداخت بر ران اوی، که از اسپ اندر آمد به فرمان اوی. جدا شد ز باره همانگاه ترک، ز اسپ اندر افتاد ترک سترگ. به پشت اندرش نیزه ای زد دگر، سنان اندر آمد میان جگر. فرود آمد از باره کرد آفرین، زدادار بر بخت شاه زمین. به کین سیاوش کشیدش نگون، ز کینه بمالید بر روی خون. به زین اندر آهخت و بستش چو سنگ، سراویخته پایها زیر تنگ. نشست از بر زین و اسبش کشان، بیامد دوان تا به جای نشان. به بالا برآمد شده شاد دل، ز درد و غمان گشته آزاد دل. به پیروزی شاه و تخت بلند، به کام آمده زیر بخت بلند. همی آفرین خواند سالار شاه، ابر شاه کیخسرو و تاج و گاه. که پیروزگر شاه پیروز باد، همه روزگارانش نوروز باد. ششم بیژن گیو و رویین دمان، به زه بر نهادند هر دو کمان. چپ و راست گشتند یک با دگر، نبود تیرشان از کمان کارگر. در رومی عمودان گهی پور گیو، همی گشت با گرد روین نیو. برآوردگه بر برو دست یافت، زمین را بدرید و اندر شتافت. زد از باد بر سرش رومی ستون، فرو ریخت از ترگ او مغز و خون. به زین پلنگ اندرون جان بداد، ز پیران ویسه بسی کرد یاد.
پس از پشت بار در آمد نگون، همه تن پرآهن دهن پر ز خون. ز اسپ اندر آمد سبک بیژنا، مرو را به کردار آهرمنا، کمند اندر افگند و برزین کشید، نبود کس که تیمار روین کشید. برفت از پی سود مایه به باد، هنوز از جوانیش نابود شاد. بر اسبش به کردار پیلی ببست، گرفتان گهی پالهنگش به دست. عنان هیون تگاور بتافت، وز آن جایه سوی بالا شتافت. به چنگ اندرون شیر پیکر درفش، میان دیبه و رنگ خورده بنفش. چنین است کار جهان فریب، پس هر فرازی نهاده نشیب. وزان جایه شد به جای نشان، به نزدیک آن نامور سرکشان. همی گفت پیروزگر باد شاه، همیشه سر پهلوان با کلاه. جهان پیش شاه جهان بنده باد، همیشه دل پهلوان باد شاد. برون تاخت هفتم ز گردان هجیر، یکی نامداری سواری هجیر. سپه رمز خیشان افراسیاب، یکی نامور بود با جاه و آب. ابا پور گودرز رزمازمود، که چون او به لشکر سواری نبود. برفتند هر دو به جای نبرد، برآمد ز آورد یه تیره گرد. به شمشیر هر دو برآویختند، همی زاهن آتش فرو ریختند. هجیر دلاور به کردار شیر، به روی سپهرم درآمد دلیر. به نام جهان آفرین کردگار، به بخت جهاندار با شهریار. یکی تیغ زد بر سر و ترگ اوی، که آمد همان در زمان مرگ اوی. در افتاد زسپش همان گه نگون، به زاری و خاری دهن پرز خون. فرود آمد از باره فرخ هجیر، مرو را ببست از بر زین چو شیر. نشست از بر اسب و آن اسب اوی، گرفته عنان و درآورده روی. برآمد به بالا و کرد آفرین، بران اختر نیک و فرخ زمین. همی زور و بخت از جهاندار دید، وزان گردش بخت بیدار دید. به هشتم ز گردان نام‌آوران، بشد ساخته زنگه شاوران. که هم رزمش از تخم او خواست بود، که از جنگ هرگز نبرکاست بود. گرفتند هر دو عمود گران، چو او خواست با زنگه شاوران. بگشتند زندازه بیرون به جنگ، زبس کوفتن گشت پیکار تنگ. فرو ماند اسبان جنگی ز تگ، که گفتی به تنشان نجنبید رگ. چو خورشید تابان ز گنبد بگشت، به کردار آهن بتفسید دشت. چنان تشنه گشتند که از جای خیش، نجنبید و ننهاد کس پای پیش. زبان برگشادند یک بادگر، که اکنون ز گرمی بسوزد جگر. بباید براسود و دم بر زدن، پسانگه سوی جنگ باز آمدن. برفتند و اسبان جنگی به جای، فراز آوریدند و بستند پای. به آسودگی باز برخاستند، به پیکار کینه بیاراستند. به کردار آتش ز نیزه سوار، همی گشت بر مرکز کارزار.
بدانگه که زنگه برو دست یافت، سنان سوی او کرد و اندر شتافت. یکی نیزه زد بر کمرگاه اوی، که از اسپش نگون کرد و برزد به روی. چو رعد خروشان یکی ویله کرد، که گفتی بدرید دشت نبرد. فرود آمد از باره شد نزد اوی، بران خاک تفته کشیدش به روی. مرو را به چاره ز روی زمین، نگون اندر افگند بر پشت زین. نشست از بر اسب و بالا گرفت، به ترکان چه آمد ز بختی شگفت. بران کوه فرخ برآمد ز پست، یکی گرگ پیکر درفشی به دست. بشد پیش یاران و کرد آفرین، ابر شاه و بر پهلوان زمین. برون رفت گرگین نهم کینه‌خواه، ابا اندریمان ز توران سپاه. جهان دیده و کار کرده دو مرد، برفتند و جستند جای نبرد. به نیزه بگشتند و بشکست پست، کمان برگرفتند هر دو به دست. ببارید تیر از کمان سران، به روی اندر آورد کریسپران. همی تیر بارید همچون تگرگ، بران اسپر کرگ و بر ترک و ترگ. یکی تیر گرگین بزد بر سرش، که بردوخت با ترگ رومی برش. بلرزید بر زین ز سختی سوار، یکی تیر دیگر بزد نامدار. همانگاه ترک اندر آمد نگون، ز چشمش برون آمد از درد خون. فرود آمد از بار گرگین چو گرد، سر اندریمان ز تن دور کرد. به فتراک بر بست و خود بر نشست، نوند سوار نبرده به دست. بران تند بالا بر آمد دمان، همیدون به بازو به زه بر کمان. به نیروی یزدان که او بود پناه، به پیروز بخت جهاندار شاه. چو پیروز برگشت مرد از نبرد، درفش دلفروز برپای کرد. دهم برت با کهرم تیغ زن، دو خونی و هر دو سر انجمن. همی آزمودند هر گونه جنگ، گرفتند پس تیغ هندی به چنگ. درفش همایون به دست اندرون، تو گفتی به جنبت که بی ستون. یکا یک بپیچید از او برت روی، یکی تیغ زد بر سر و ترگ اوی. که تا سینه کهرم به دو نیم گشت، ز دشمن دل برته بی بیم گشت. فرود آمد از اسب او را ببست، بران زین توزی خود برنشست. برآمد به بالا چو شرز پلنگ، خروشان یکی تیغ هندی به چنگ. درفش همایون به دست اندرون، فگنده بران بار کهرم نگون. همی گفت شاه است پیروزگر، همیشه کلاهش به خورشید بر. چو از روز 9 ساعت اندر گذشت، ز ترکان نبود کس بران پهن دشت. کسی را کجا پروراند به ناز، براید برو روزگار دراز. شبیخون کند گاه شادی بروی، همی خاری و سختی آورد به روی. زباد اندر آورد دهد من به دم، همی داد خانیم و پیدا ستم. به تورانیان بر بدان جنگ شوم، به آوردگه کردن آهنگ شوم.
چنان شد که پیران ز توران سپاه، سواری ندیدن در آوردگاه. روانها گسسته ز تنشان به تیغ، جهان را تو گفتی نیامد دریغ. سپهدار ایران و توران دژم، فراز آمدند اندران کین به هم. همی بر نوشتند هر دو زمین، همه دل پر از درد و سر پر ز کین. به آوردگاه سواران ز گرد، فرو ماند خورشید روز نبرد. به تیغ و به خنجر، به گرز و کمند، ز هر گونه ای بر نهادند بند. فراز آمدان گردش ایزدی، از ایران به توران رسیدان بدی. ابا خواست یزدانش چاره نماند، کرا کوشش و زور و یاره نماند. نگه کرد پیران که هنگام چیست؟ بدانست کان گردش ایزدیست. ولیکن به مردی همی کرد کار، بکوشید با گردش روزگار. از آن پس کمان برگرفتند و تیر، دو سالار لشکر دو هوشیار پیر. یکی تیر باران گرفتند سخت، چو باد خزان بر جهد بر درخت. نگه کرد گودرز تیر خدنگ، که آهن ندارد بر او را نه سنگ. به برگستوان بر زد و بر درید، تگاور بلرزید و دم در کشید. بیفتاد و پیران در آمد به زیر، بغلتید زیرش سوار دلیر. بدانست کامد زمان فراز، وزان روز تیره نیابد جواز. ز نیرو به دو نیم شد دست راست، همانگه بغلتید و بر پای خواست. ز گودرز بگرخت و شد سوی کوه، غمی شد ز درد دویدن ستوه. همی شد بران کوه سر بر دوان، کزو باز گردد مگر پهلوان. نگه کرد گودرز و بگریست زار، بترسید از گردش روزگار. بدانست کش نیست با کس وفا، میان بسته دارد ز بهر جفا. فغان کرد که ای نامور پهلوان، چه بودت که ایدون پیاده دوان؟ به کردار نخچیر در پیش من، کجا تان سپاه ای سر انجمن؟ نیامد ز لشکر تو را یار کس، و ز ایشان نبینمت فریاد رس. کجا تان همه زور و مردانگی، سلیح و دل و گنج و فرزانگی؟ ستون گوان پشت افراسیاب، کنون شاه را تیره گشت آفتاب. زمان ز تو زود برگاشت روی، به هنگام کینه تو چاره مجوی. چو کارت چنین گشت زنهار خواه، بدان تات زنده برم نزد شاه. ببخشاید از دل همی بر تو بر، که هستی جهان پهلوان سر به سر. بدو گفت پیران که این خود مباد، به فرجام بر من چنین بد مباد. از این پس مرا زندگانی بود، به زنهار رفتن گمانی بود. خودن در جهان مرگ را زاده ایم، بدین کار گردن تو را داده ایم. شنیدستم این داستان از مهان، که هرچند باشی بخورم جهان.
سرانجام مرگ است، زو چاره نیست، به من بر بدین جای پیغاره نیست. همی گشت گودرز برگرد کوه، نبودش بدو راه و آمد ستوه. پیاده ببود و سپر برگرفت، چون نخچیر بانان کهن در گرفت. گرفته سپر پیش و ژوپین به دست، به بالا نهاده سر از جای پست. همی دید پیران مرو راز دور، بجست از بر سنگ سالار تور. بینداخت خنجر به کردار تیر، بیامد به بازوی سالار پیر. چو گودرز شد خسته بر دست اوی، زکینه به خشم اندر آورد روی. بینداخت ژوپین به پیران رسید، زره بر تنش سر به سر بردارید. ز پشت اندر آمد به راه جگر، بغرید و آسیمه برگشت سر. برآمدش خون جگر بر دهان، روانش برآمد هم اندر زمان. چو شیر ژیان اندر آمد به سر، بنالید با داور دادگر. بر آن کوه خارا زمانی تپید، پس از کین و آوردگاه ها رمید. زمانه به زهراب داده است چنگ، بدرد دل شیر و چرم پلنگ. چنین است خود گردش روزگار، نگیرد همی پند آموزگار. چو گودرز بر شد بران کوه سار، بدیدش بران گونه افگند خار. درید دل و دست و برخاک سر، شکست سلیح و گسست کمر. چنین گفت گودرز کی نر شیر، سر پهلوانان و گرد دلیر. جهان چون من و چون تو بسیار دید، نخواهد همی با کسی آرمید. چو گودرز دیدش چنان مرده خار، به خاک و به خون بر تپیده بزار. فرو برد چنگال و خون برگرفت، بخورد و بیالود روی شگفت. ز خون سیاوش خروشید زار، نیایش همی کرد بر کردگار. ز هفتاد خون گرامی پسر، بنالید با داور دادگر. سرش را همی خواست از تن برید، چنان بدکنش خیشتن را ندید. درفشی به بالینش برپای کرد، سرش را بدان سایه در جای کرد. سوی لشکر خیش بنهاد روی، چکان خون ز بازوش چون آب جوی. همه کینه جویان پرخاش جوی، ز بالا به لشکر نهادند روی. ابا کشتگان بسته بر پشت زین، بر ایشان سراورده پرخاش و کین. چو با کینه جویان نبود پهلوان، خروشی برآمد ز پیر و جوان. که گودرز بر دست پیران مگر ز پیری به خون اندر آورد سر. همی زار بگریست لشکر همه، ز نادیدن پهلوان رمه. درفشی پدید آمد از تیره گرد، گرازان و تازان به دشت نبرد. برآمد ز لشکرگه آوای کوس، همی گرد بر آسمان داد بوس. بزرگان بر پهلوان آمدند، پر از خنده و شادمان آمدند. چنین گفت لشکر مگر پهلوان،
از او باز گردید تیر روان، که پیران یکی شیر دل مرد بود، همه سال جویای آورد بود. چنین یاد کرد آن زمان پهلوان، سپرده بدو گوش پیر و جوان. به انگشت بنمود جای نبرد، بگفتان که با او زمانه چه کرد. به روحام فرمود تا برنشست، به آوردن او میان را ببست. بدو گفت او را بزین بر ببند، بیاور چنان تازیان بر نبند. درفش و سلیحش چنان هم که هست، به در و میانش مبر هیچ دست. بران گونه چون پهلوان کرد یاد، برون تاخت روحام چون تند باد. کشید از بر اسب روشن تنش، به خون اندرون غرقه بود جوشنش. چنان هم ببستش به خم کمند، فرود آوریدش ز کوه بلند. درفشش چو از جایگاه نشان، ندیدند گردان گردن کشان. همه خواندند آفرین سر به سر، ابر پهلوان زمین در به در. که ای نامور پشت ایران سپاه، پرستنده تخت تو باد ماه. فدای سپه کرده ای جان و تن، به پیری زمان روزگار کهن. چنین گفت گودرز با مهتران، که چون رزم ما گشت زین سان گران، مرا در دل آید که افراسیاب سپه بگذراند بدین روی آب. سپاه وی آسوده از رنج و تاب، بمانده سپاه هم چنین در شتاب. ولیکن چنین دارم امید من، که آید جهاندار خورشید من. بیفروزد این رزمگه را به فر، بیارد سپاهی به نو کینه‌ور. یکی هوشمندی فرستادم، بسی شاه را پندها دادم. که گر شاه ترکان بیارد سپاه، نداریم پای اندر این کینگاه. گمانم چنان است کو با سپاه، به یاری بیاید بدین رزمگاه. مر این کشتگان را بر این دشت کین، چنین هم بدارید بر پشت زین. که از این کشتگان جان ما بیغم است، روان سیاووش زین خرم است. اگر هم چنین نزد شاه آوریم، شود شاد و زین پایگاه آوریم. که آشوب ترکان و ایرانیان از این بود کجا کم شدن در میان. همه یک سر خواندند آفرین، که بی تو مبادا زمان و زمین. همه سودمندی ز گفتار توست، خور و ماه روشن به دیدار توست. برفتند با کشتگان همچنان، گروه زره را پیاده دوان. چون نزدیک بنگاه و لشکر شدند، پذیره سپهبد سپاه آمدند. به پیش سپه بود گستهم شیر، بیامد بر پهلوان دلیر. زمین را ببوسید و کرد آفرین، سپاهت بیازار گفتا ببین. چنان چون سپردی سپردم به هم، در این بود گودرز با گستهم. که اندر زمان از لب دیدبان، به گوش آمد از کوه زیبت فغان. که از گرد شد دشت چون تیر شب، شگفتی برآمد زهر سو جلب.
خروشیدن کوس با کرنای، به جنباند آن دشت گویی ز جای. یکی تخت پیروزه بر پشت پیل، درفشان به کردار دریای نیل. هوا شد به سان پرند بنفش، ز تابیدن کاویانی درفش. درفشی به بالای سرو سهی، پدید آمد از دور با فرهی. به گردش سواران جوشن بران، زمین شد بنفش از کران تا کران. پس هر درفشی درفشی به پای، چه از اژدها و چه پیکر همای. اگر همچنین تیز رانی کنند، به یک روز دیگر بدین جا رسند. ز کوه کنابت همان دیدبان، بدیدان شگفتی و آمد دوان. چنین گفت: گر چشم من تیره نیست، و از اندوه دیدار من خیره نیست. ز ترکان برآورد ایزد دمار، همه رنجشان سر به سر گشت خار. سپاه اندر آمد ز بالا به پست، خروشان و هر یک درفشی به دست. درفش سپهدار توران نگون، همی بینم از پیش غرقه بخون. همان ده دلاور کزی در برفت، عبا گرد پیران به آورد تفت. همی بینم از دورشان سرنگون، فگنده بر اسپان و تن پرز خون. دلیران ایران گرازان به هم، رسیدند یک سر بر گستهم. و زان سوی زیبد یکی تیره گرد، پدید آمد و دشت شد لاجورد. میان سپه کاویانی درفش، به پیش اندرون تیغهای بنفش. درفش شهنشاه با بوق و کوس، پدید آمد و شد زمین آبنوس. برفتند لحاک و فرشید ورد، بدانجا که بود جایگاه نبرد. بدیدند کشته به دیدار خیش، سپهبد برادر جهاندار خیش. ابا ده سواران گزیده سران، ز ترکان دلیران جنگاوران. بران دیده بر زار و جوشان شدند، ز خون برادر خروشان شدند. همی زار گفتند کی نر شیر، سپهدار پیران سوار دلیر. چه بایستان رادی و راستی، چو رفتن ز گیتی چنین خواستی. کنون کام دشمن برآمد همه، به بد بر تو گیتی سر آمد همه. که جوید کنون در جهان کین تو، که گیرد کنون راه و آیین تو. از این شهر ترکان و افراسیاب، بد آمد سرانجامت ای نیکیاب. بباید بریدن سر خیش پست، به خون غرقه کردن برو یال و دست. چو اندرز پیران نهادند پیش، نرفتند بر خیره گفتار خیش. ز گودرز چون خواست پیران نبرد، چنین گفت با گرد فرشید برد. که گر من شوم کشته بر کینگاه، شما کس مباشید پیش سپاه. اگر کشته گردم بر این دشت کین، شود تنگ بر نامداران زمین. نه از تخمه ویسه ماند کسی، که اندر سرش مغز باشد بسی. که بر کینگه چون که ما را کشند، چو سرهای ما سوی ایران کشند. ز گودرز خواهد سپه زینهار، شما خیشتن را مدارید خار. همه راه سوی بیابان برید، مگر که از بد دشمنان جان برید. به لشکرگه خیش رفتند باز، همه دیده پرخون و دل پرگداز. بدانست لشکر سراسر همه،
که شد بی شبان آن گرازان رمه. همه سر به سر زار و گریان شدند، چو بر آتش تیز بریان شدند. به نزدیک لحاک و فرشید ورد، برفتند با دل پر از باد سرد، که اکنون چه سازیم زین رزمگاه، چو شد پهلوان پشت توران سپاه. چنین گفت هر کس به پیران گرد، جز از نام نیکو ز گیهان نبرد. کرا دل دهد نیز بستن کمر، ز آهن کله برنهادن به سر. چنین گفت لحاک و فرشید ورد، که از خواست یزدان کرانه که کرد. چنین راند بر سر برا روزگار، که بر کینه کشته شود زار و خار. به شمشیر کرده جدا سر ز تن، نیابد همی کشته گور و کفن. به هر جای کشته کشان دشمنش، پر از خون سر و در و خسته تنش. کنون بودنی بود و پیران گذشت، همه کار و کردار او باد گشت. ستون سپه بود تا زنده بود، به مهر سپه جانش آگنده بود. سپه راز دشمن نگهدار بود، پسر با برادر برش خار بود. بدان گیتی افتاد نیک و بدش، همانا که نیک است با ایزدش. بس از لشکر خیش تیمار خرد، ز گودرز پیمان ستد در نبرد. که گر من شوم کشته در کینگاه، نجویی تو کین زان سپس با سپاه. گذر شاندهی تا به توران شوند، کمین را نسازی بر ایشان کمند. ز پیمان نگردند ایران یا نزین در، کنون نیست بیم زیان. سه کار است پیش آمده ناگزیر، همه گوش دارید برنا و پیر. اگر تان به زنهار باید شدن، کنون تان همین رای باید زدن. وگر بازگشتن به خرگاه خیش، سپردن به نیک و به بد راه خیش. وگر جنگ را گرد کرده اینان، یکا یک به خوناب داده سنان. گریدون که تان دل گراید به جنگ، بدین رزمگه کرد باید درنگ. که پیران ز مهتر سپه خواسته است، سپه بد یکی لشکر آراسته است. زمان تا زمان لشکر آید پدید، همی کینه زیشان بباید کشید. زهر گونه رانیم یک سر سخن، جز از خواست یزدان نباشد زبون. وریدون که تان رای شهرست و گاه، همانا که بر ما نگیرند راه. وگر تان به زنهار شاه است رای، بباید بسیچید و رفتن ز جای. وگر تان سوی شهر ایران هواست، دل هر کسی بر تنش پادشاست. ز ما دو برادر مدارید چشم، که هرگز نشوییم دل راز خشم. که از این تخمه ویسگان کس نبود، که بند کمر بر میانش نسود. وراندرز سالار پیران شویم، ز راه بیابان به توران شویم. اریدون که بر ما بگیرند راه، بکوشیم تا هستمان دستگاه. چو ترکان شنیدند زیشان سخن، یکی نیک پاسخ فگندند بن. که سالار با ده یل نامدار، کشیدند کشته بران گونه خار.
وزان روی کی خسرو آید پدید، کی یارد بدین رزمگاه آرمی. نه اسب و سلیح و نه پای و نه پر، نه گنج و نه سالار و نه نامور، نه نیروی جنگ و نه راه گریز، چه با خیشتن کرد باید ستیز. اگر بازگردیم گودرز و شاه، پس ما برانند پیل و سپاه. رهایی نیابیم یک تن به جان، نه خرگاه بینیم و نه دودمان. به زنهار بر ما کنون آر نیست، سپاه هست بسیار و سالار نیست. از آن پس خود از شاه ترکان چه باک، چه افراسیاب و چه یک مشت خاک. چو لشکر چنین پاسخ آراستند، دو پرمایه از جای برخاستند. بدانست لحاک و فرشیدورد، کشان نیست هنگام ننگ و نبرد. همی راست گویند لشکر همه، تبه گردد از بیشبانی رمه. به پدرود کردن گرفتند ساز، بیابان گرفتند و راه دراز. درفشی گرفته به دستندرون، پر از درد دل دیدگان پر ز خون. درفتند با نامور ده سوار، دلیران و شایسته کارزار. به ره بر ز ایران سواران بودند، نگهبان آن نامداران بودند. برانگیختند اسب ترکان ز جای، طلایه بیفشارد با جای پای. یکی ناسگالیدشان جنگ خواست، که از خون زمین گشت با کوه راست. بکشتند ایرانیان 8 مرد، دلیران و شیران روز نبرد. و از آنجا برفتند هر دو دلیر، به راه بیابان به کردار شیر. و از آنجا برفتند هر دو دلیر، به راه بیابان به کردار شیر. ز ترکان جز این دو سرفراز گرد، ز دست طلایه دگر جان نبرد. پس از دیدگه دیدبان کرد غو، که ای سرفرازان و گردان نو، از این لشکر ترک دو نامدار، برون رفت با نامور 10 سوار. چنان با طلایه برآویختند، که با خاک خون را برآمیختند. تنی 8 کشتند ایرانیان، 2 تن تیز رفتند بسته میان. چو بشنید گودرز گفتان دو مرد، بود گرد لحاک و فرشید ورد. درفتند با گردن افراختن، شکسته نشدشان دل از تاختن. گریشان از اینجا به توران شوند، بر این لشکر آید همانا گزند. همان در زمان گفت با سرکشان، که ای نام داران دشمن کشان. که جوید کنون نام نزدیک شاه، بپوشد سرش را به رومی کلاه. همه مانده بودند ایرانیان، شده سست و سوده ز آهن میان. ندادند پاسخ جز از گستهم، که بودند در آورد شیر دژم. به سالار گفته ای سرفراز شاه، به سالار گفته ای سرفراز شاه، چو رفتی به آورد توران سپاه. سپردی مرا کوس و پرد سرای، به پیش سپه بر به بودن به پای. دلیران همه نام جستند و ننگ، مرا بهره نامد به هنگام جنگ.
کنون من بدین کار نام آورم، شوم شان یکایک به دام آورم. بخندید گودرز و زو شاد شد، رخش تازه شد و از غم آزاد شد. بدو گفت نیکختری تو زهور، که شیری و بدخواه تو همچو گور. برو کافریننده یار تو باد، چو لحاک 300 شکار تو باد. بپوشید گستهم در نبرد، ز گردان که را دید پدرود کرد. برون رفت و از لشکر خیش تفت، به جنگ دو ترک سرفراز رفت. همی گفت لشکر همه سر به سر، که گستهم را زین بداید به سر. یکی لشکر از نزد افراسیاب، همی رفت بر سان کشتی براب. به یاری همه جنگ جو آمدند، چون نزدیک دشت دغو آمدند. خبر شد به دیشان که پیران گذشت، نبرد دلیران دگرگونه گشت. همه باز گشتند یک سر ز راه، خروشان برفتند نزدیک شاه. چو بشنید بیژن که گستهم رفت، ز لشکر به آورد لحاک تفت. گمانی چنان برد بیژن که او، که چون تنگ اندر آید به دشت دغو. گمانی چنان برد بیژن که او، چو تنگ اندر آید به دشت دغو. نباید که لحاک و فرشید ورد، برآورند از او خاک روز نبرد. نباید که لحاک و فرشید ورد، برآورند از او خاک روز نبرد. نشست از بر دیزه راه جوی، به نزدیک گودرز بنهاد روی. چو چشمش به روی نیا برفتاد، خروشید و چندی سخن کرد یاد. نخوب آید ای پهلوان از خرد، که هر نامداری که فرمان برد. مرو را به خیره به کشتن دهی، بهانه به چرخ فلک بر نهی. دو تن نامداران توران سپاه، برفتند زینسان دلاور به راه. زهومان و پیران دلاورترند، به گوهر بزرگان آن کشورند. کنون گستهم شد به جنگ دوتن، نباید که آید برو بر شکن. همه کام ما باز گردد به درد، چو کم گردد از لشکران راد مرد. چو بشنید گودرز گفتار اوی، کشیدن بدان کار تیمار اوی. پسندیشه کردن در آن یک زمان، هم از بد که می برد بیژن گمان. به گردان چنین گفت سالار شاه، که هر کس که جوید همی نام و گاه. پس گستهم رفت باید دمان، مرو را بودن یار با بدگمان. ندادند پاسخ کس از انجمن، نه غم خاره بود کس نه آسوده تن. به گودرز پس گفت بیژن، که کس جز از من نباشد فریاد رس. که آید ز گردان بدین کار پیش، به سیری نیامد کس از جان خیش. مرا رفت باید که از کار اوی، دلم پر ز درد است و پر آب روی. بدو گفت گودرز که ای شیر مرد، نه گرم آزموده ز گیتی نه سرد.
نبینی که ماییم پیروزگر؟ بدین کار مشتاب تندی پسر. بر ایشان بود گستهم چیر بخت، و از ایشان ستاند سر و تاج و تخت. بمان تا کنون از پس گستهم، سواری فرستم چو شیر دژم، که با او بود یار گاه نبرد، سر دشمنان اندر آرد بگرد. بدو گفت بیژن که ای پهلوان، خردمند و بیدار و روشن روان، کنون یار باید که زنده است مرد، نه آنگه کجا زو برآرند گرد. چو گستهم شد کشته در کارزار، سر آمد بر او روز و برگشت کار، کجا سود دارد مر او را سپاه، کنون دار گرداشت خواهی نگاه. بفرمای تا من ز تیمار اوی، ببندم کمر تنگ بر کار اوی. وریدون که گویی مرو، من سرم ببرم بدین آبگون خنجرم، که من زندگانی پس از مرگ اوی، نخواهم که باشد بهانه مجوی. بدو گفت گودرز، بشتاب پیش اگر نیست مهر تو بر جان خیش. نیابی همی سیری از کارزار، کمر بند و بپسیج و سر بر مخار. نسوزد همانا دلت بر پدر، که هزمان مرو را بسوزی جگر. چو بشنید بیژن فرو برد سر، زمین را ببوسید و آمد به در. برارم همی گفت از کوه خاک، بدین جنگ جستن مرا زو چه باک. کمر بست و برساخت مر جنگ را، به زین اندر آورد شبرنگ را. به گیو آگهی شد که بیژن چو گرد، کمر بست بر جنگ فرشید ورد. پس گستهم تازیان شد به راه، به جنگ سواران توران سپاه. همان در زمان گیو برجست زود، نشست از بر تازی اسپی چو دود. بیامد به ره بر چو او را بدید، به تندی عنانش به یک سو کشید. بدو گفت چندین زدم داستان، نخواهی همی بود هم داستان؟ که باشم به تو شادمان یک زمان، کجا رفت خواهی بدین سان دمان؟ به هر کار درد دلم را مجوی، به پیران سر از من چه باید بگوی. جز از تو بگیتیم فرزند نیست، روانم به درد تو خرسند نیست. بودی ده شبان روز بر پشت زین، کشیده به بدخواه بر تیغ کین. بسودی به خفتان و خودن درون، نخواهی همی سیر گشتن ز خون. چون نیکی دهش بخت پیروز داد، بباید نشستن به آرام و شاد. به پیش زمانه چه تازی سرت، بسی من شدستی بدین خنجرت. کسی کو بجوید سرانجام خیش، نجوید زگیتی چنین کام خیش. تو چندین به گرد زمانه مپوی، که او خود سوی ما نهاده است روی. ز بهر مرازین سخن بازگرد، نشاید که داری دل من به درد. بدو گفت بیژن که ای پرخرد، جز این بر تو مردم گمانی برد. که کار گذشته بیاری به یاد، نپیچی به خیر همی سرز داد. بدان ای پدر که این سخن داد نیست، مگر جنگ لاون تو را یاد نیست؟ که با من چه کردن در آن گستهم، غم و شادمانیش با من به هم. وریدون کجا گردش ایزدی، فراز آورد روزگار بدی. نوشته نگردد به پرهیز باز،
نباید کشید این سخن را دراز. ز پیکار سر بر مگردان که من فدا کرده دارم بدین کار تن. بدو گفت گیور بگردی تو باز همان خوبتر چین نشیب و فراز. تو بی من مپویی به روز نبرد، منت یار باشم به هر کار کرد. از این مار خار اهرمن چهرگان، ز دانایی و شرم بی بهرگان، نه گنج و نه تخت و نه نام و نژاد، همی داد خواهند گیتی به باد. از این زاغ ساران بی آب و رنگ، نه هوش و نه دانش نه نام و نه ننگ، شود خار هر کس که بود ارجمند، فرو مایه را بخت گردد بلند. پراکنده گردد بدی در جهان، گزند آشکارا و خوبی نهان. چنین گفت موبد که مردن به نام، به از زنده دشمن به دوشاد کام. به جایی که کاری چنین افتاد، خرد باید و دانش و دین و داد. به جایی که پرخاش جوید پلنگ، سگ کارزاری نیاید به جنگ. ز آواز ما کوه ویران شود، و جبر دلاور گریزان شود. هران دیو کاید زمانش فراز، زبانش به گفتار گردد دراز. اگر هفت کشور به شاهی تو راست، چرا رنج و مهنت همه بهر ماست؟ جهان سر به سر حکمت و عبرت است، چرا بهره ما همه غفلت است؟